عرض سلام به شما بینندگان محترم. نوید محمدزاده هستم با زنگ سلامت 188 در خدمتتون. امیدوارم که ایام و روزگار به کامتون باشه و در این روزهای نزدیک سال نو با دلی پر از شادی و مهربانی به آغوش دوستان و اقوام برید و اگه احیانا کدورتی ناراحتی دارید اینا رو پشت سر بذارید، مخصوصا که در این چند سال اخیر کلی مسائل در فضای مجازی بین همکاران، اقوام، آشنایان پیش میاد. اینا رو هم سعی کنید از دل بدور کنید و با دلی پاک و پر از شادی و با امید و همت دوچندان برای سلامتی بهتر در سال آینده به آغوش سال جدید ایرانی بریم و هر جا هستین شاد و تندرست باشین. خب در این برنامه در خدمتتون میخوام صحبت بکنم در رابطه با سلسله برنامه‌های 2-3 هفته قبل در رابطه با مشکلات و ناراحتی‌های ستون فقرات و از اونجا که تعداد خیلی زیادی از سوالاتی که شما بینندگان میفرستین در رابطه با تنگی کانال نخاع یا اسپاینال استنوزیس هست می باشد، سعی می کنم در این برنامه به این مشکل و این ناراحتی بپردازم و تا جایی که زمان و شرایط اجازه بده اطلاعات و تمرین‌های خوبی را برای شما ارائه بدم. خب قبل از آن میخواستم به یک نکته کوچکی اشاره بکنم و همجوری که احتمالاً از میدیا و تلویزیون و غیره متوجه شدین، ماه اسفند یا ماه مارچ ماه آگاهی رسانی در رابطه با سندروم داون هست. میدونید که یک بیماری متاسفانه به خاطر مشکلات ژنتیکی پیش میاد و یکی از کروموزوم‌های این افراد دچار مشکل میشه و به خاطر همون خیلی از مشکلات ماسکول اسکلتال پیش میاد که همکاران فیزیوتراپیست و سایر رشته‌های توانبخشی خدمات خیلی شایان و خوبی به این عزیزان میرسونند. هفته آگاهی رسانی و اطلاع رسانی در مورد سندروم داون هم 18 تا 24 مارچ هست که امیدوارم تا جایی که میتونید به این عزیزان اگه امکانش هست متخصص پزشکی و غیره هستین بهترین خدمات ارائه بدین و اگه هم اقوام آشنا و غیره هستین سعی کنید با اینا به راحتی و بذارید اینا تا جایی که میتونن خودشون رو پای خودشون مستقل باشن و از خدمات توانبخشی اینها رو به هیچ وجه محروم نکنید. این افراد و خیلی از بیماری های دیگه بایستی به طور مداوم دسترسی به خدمات توانبخشی و فیزیوتراپی و غیره داشته باشند. مخصوصا تمرین درمانی برای این عزیزان خیلی حائز اهمیت هست که نبایستی فراموش بشه. خب برگردیم به بحث امروزمون که هست تنگی کانال نخاع. تنگی کانال نخاع یک ضایعه‌ای هست که معمولاً به خاطر سن به وجود میاد و اونم از سن 50 خورده به بالا شروع میشه و در یه سری از افراد به خاطر فشارهای زیادی که در قبل از اون به ستون فقراتشون آوردن یا افراد و کسانی که به خاطر شرایط کاریشون باید بیش از حد بایستند، مثل کسانی که در کارخونه ها کار میکنن یا کارهای کشاورزی میکنن یا متخصصین پزشکی خودشون خیلی مرتب سر پا هستن و از همه مهمتر عدم مدیریت بدن در طی این دوره عمرمون باعث میشه که در سنین بالاتر دچار همچین مشکلاتی بشیم. خب برای اینکه یکم متوجه بشیم تنگی کانال نخاع چیه، بازم من برمیگردم به این ماژول آناتومیمون و یه سری توضیحات براتون میدم. امیدوارم که متوجه بشین و اگه احیانا بازم سوالی بود بنده در خدمتتون هستم. خب همینجوری که در برنامه‌های گذشته نشون دادم این ستون فقرات ماست، این استخوان لگنه که میبینید در اینجا و اینم اون استخونی که وقتی به پشتتون دست بزنید متوجه میشید. خب همینجوری که میبینید یک از بالا وقتی نگاه بکنیم این یک کانالی بین این استخوان‌ها درست شده که همینجا شروع میشه و اینم نخاع ماست که از بین این استخوان‌ها میره و تا پایین کمرمون و دلیلی هم که این تو این کانال گذاشته شده خب به خاطر محافظت از این سیستم عصبی هست که نبایستی به این راحتی آسیب ببینه. اینم از جلوست که اینم بدنه مهرهای کمره که این
5 تا موره قسمت لومبار ورتبرا میگیم که مهمترین مشکلات کمر تو این ناحیه با وجود میاد معمولا. و همین تنگ کانال نخاع هم که در واقع این کانالی که اینجا هست، این چیز زرد رو میبینید از توش رد شده، قشنگ میبینید که از هر لولی یک عصب میاد و میره بیرون. این 5 تا لول اینجا، 5 تا مهره لومبار که یه عصب با هم دیگه تشکیل میدن که عصب سیاتی که میره از اینجا به پامون. و در قسمت گردن هم اینجا هم یه عصب های شاخه عصبی که از اینجاها میان بیرون با هم دیگه 3 تا عصب دیگه تشکیل میدن که میرن از طریق بازو به دستمون و بر مبنای پیامی که از مغز ما، حالا این مغز ما هم زیاد اینجا خوب دیده نمیشه، بر مبنای پیامی که از مغز صادر میشه، به هر فرض شما میخواین پاتو بیاری بالا یا دستو حرکت بدی، وقتی که پیام اومد از طریق همین نخاع میره از این شاخه‌های عصبی مربوطه به اون بافت مربوطه میرسه و به هر فرض شما میخواین دستو منقبض بکنی، پیام از طریق این عصب میره به مایچه دست و میگه حالا باید منقبض بشی و این سیستم مرتب تکرار میشه. از اون ور سیستم عصبی میدونین که یک سری اینا موتوریک میگیم که میرن به پایین، یک سری هم هست که از پایین به بالا میرن. به هر فرض شما دست میزنی روی یک شیء داغ، حس گرمایی از اونجا اونو متوجه میشه و از طریق سیستم عصبی که سنسوریک هست میره به داخل نخاع و از نخاع میره با مخشه و مغز، اونجا تحلیل و بررسی میشه و میگه این حرارت بود که بلافاصله بر مبنای عکس العمل مغز و فرمان عصبی دوباره ما دستمون میکشیم عقب. پس یک سری عصبا از داخل نخاع میرن به تمام اعضای بدن که سیستم موتوریک هست و اونها باعث میشن که فعالیت ها را انجام بدیم. یک سری هم از تمام قسمت های بدن بعد همون مسیر تقریبا برمیگردن و میان به از طریق این نخاع میرن به مغز. خب در سنین بالا همجوری که بارها گفتیم بدن اگه تمرین نکنیم دچار تحلیل میشه. هفته پیش در یک کنفرانسی بودم، یکی از اساتید خیلی خوب میگفت که دقیقا حرفی که بنده بارها تکرار کردم، میگفت اگه شما بدنتون یا قسمتی از بدن رو به طور خوب مدیریت بکنین و اونو مرتب ازش کار و تمرین خوب انجام بدین، امکان نداره اون زانو، در برابر زانو میگفتیشون، اون زانو دچار آرتروز بشه. البته 100% کلیت نباید بست، ولی همونجوری که بارها گفتم حرکت درست، استراحت درست و تمرین درستی که نمیذاره ما دچار خیلی از بیماری ها بشیم. خب سری پیش نشون دادم که این قسمت کمر یه ستون بیشتر نیست و تمام نیروهای بدن یا مستقیم به این ناحیه وارد میشن یا از این ناحیه عبور میکنن به بالا و پایین. به همین خاطر میتونیم متوجه بشیم که بیشتر میتونه دچار آسیب بشه. همونجوری هم که باز اشاره کردم برای بینندگان که ندیدن یه خلاصه میگم. خب این ستون و این بالاتنه رو چی سر پا نگه میداره؟ یک سری مایچه‌هایی که از 4 طرف این استخوان‌ها به هم وصل میشن، بر فرض مایچه‌های پشت کمر، مایچه‌هایی که از هیپ به اینجا میان، مایچه‌هایی که از جلو میان و یه مایچه هم هست که دور شکم و در واقع به این حالت از 2 طرف میاد و باعث میشه که ثبات این یه تکه ستون به طور خوبی مدیریت بشه و نذاره دچار مشکل بشه. خب وقتی که ما تمرین نکنیم طبیعیه که ما ثبات رو به این اندازه‌ای که برای این منطقه لازمه بهش نمیدیم و خم میشین یک وسیله وردارین یا به خاطر کارتون مسائل مختلف، فشارهای زیاد باعث میشه که در نهایت پیری هم از یک طرف باعث میشه که این کانال یه مقدار تنگ بشه. و وقتی که میگن تنگی کانال نخاع، اول از همه این رو به شما بینندگان بگم، آمار سوالا و تماسایی که بنده با بینندگان مختلف دارم خیلی زیاده. 10 ها و 100 ها بیمار ما میبینیم با این مشکل. اول از همه نگران نباشید، اونم مثل خیلی از بیماری دیگه قابل درمانه که به راهاش هم میپردازم. و از همه مهمتر با فیزیوتراپی مدرن خیلی خیلی تأثیرات زیادی میتونیم برای این بیماری شما به دست بیارین که در ادامه برنامه راهکار اونم خدمتتون میگم. خب از نشونه ها و سیمتوم های تنگی کانال نخاع اینه که درد شدید در ناحیه کمر دارید، چون از یک طرف، حالا اتفاقی که میفته اینو توضیح بدم بعد به نشوناش برمیگردم، وقتی که
تنگ میشه این دیسک مثل همینجا که میبینید میتونه هر لولی باشه، فشار میده میزنه بیرون و فشار میده به این عصب. از معمولا تنگی کانال نخاع از دو طرف یه مقدار فشار آورده به دیسک و میتونه در چند لول هم باشه، فقط در یکی دوتا نمیتونه باشه و یا در ناحیه گردن هم خیلی میتونه پیش بیاد که در نهایت به خاطر فرض کنید دقیقاً یه لوله است، ما اینقدر کوچکش بکنیم خب فشار میاره به این عصب‌ها و در پاها درد شدیدی حس میکنن و اگه دقت بکنیم تمام اینایی که تنگی کانال نخاع دارن، مثل اینه وقتی تو خرید میریم این گاریا رو هول میدین، معمولا این افراد اینجوری میخوان راه برن، تکیه میدن دستاشون رو در یک صندلی یا واکر یا از این چرخهای هول میدی و این پوزیشن نشونه خیلی خاص برای تنگی کانال نخاع است. در کنار این برای بعضی از افراد متاسفانه میبینیم که علاوه بر اینکه تنگی کانال نخاع دارن، یکی دو تا از این موره ها هم جابجا شدن یا به جلو رفتن که معمولا به جلو میرن در ناحیه لومبار و اونم بر مشکلات دیگه میافزایه و با خاطر این درد بیمار نه خوب راه میره، نه خوب پا میشینه، نه کار روزانه‌شو به خوبی انجام میده و از همه مهمتر دچار استرس و مشکلات روحی روانی میشه و متاسفانه در کشور ما هم هر بیماری با این مشخصات میره سریع خیلی از همکاران متاسفانه توصیه میکنن که باعث جراحی بشه. خب راههای درمان این مشکل رو که بخوایم بررسی بکنیم، معمولا هر مقاله‌ای، کتابی یا ویدیویی، کلیپی در آنلاین و غیره ببینید، همشون تمام حتی متخصصین نورولوژی و ارتوپدی توصیه کردن که اول کنسرواتیو منیجمنت، در واقع اول روش‌های فیزیوتراپی و دارو و غیره و از همه مهمتر تمرین‌ها و تکنیک‌های فیزیوتراپی است که تأثیرات خیلی خوبی برای این تنگی کانال نخاع داره و برای اینکه من بیشتر به این تمرین‌ها و تکنیک‌های فیزیوتراپی بپردازم و در آخر وقت مثل همیشه وقت کم نیاریم، پس از همین الان شروع می‌کنم به متدهای درمانی که در فیزیوتراپی استفاده میشه. فقط قبل از اون یک اشاره به جراحی بکنم چون از جراحی حرف زدم. ببینید در جراحی وقتی انجام میشه که یه سری شرایط برای اون جراحی آماده شده باشه. شما نمیتونی، همکاران پزشکم نمیان به هر کسی بگم بیا شما واسه الان جراحی بشی، ولی وقتی که یه لیستی برفرض 4 تا 5 تا از این مشخصات خاص رو داشتی، مثل درد خیلی زیاد یا بیرون زدن دیسک خیلی بیشتر باشه که در یه سری مواقع میان عمل جراحی رو انجام میدن و در نهایت این موره ها رو به هم فیکس میکنن که نه تنها حال مریض خیلی وقتا بهتر نمیشه، دچار مشکلات ثانویه هم میشه، چون از اون ور حرکت دیگه فرض میکنیم بکنیم وقتی فیوژن یه برنامه داشتیم در این مورد اینو اینجا فیکس بکنیم دیگه اینا اجازه حرکت ندارن، ولی در یه سری متدهای جدید جراحی اومدن مثل بونکرافت و غیره دیگه نمیان فیوژن بذارن و میان این فاست جوینت هایی که هست، دو سه هفته پیش هم راجعش صحبت کردیم، اینا رو یه فاست جوینت ها در واقع ریپلیس میکنن، جایگزین میکنن با یک فاست جوینت مصنوعی که خیلی جالبتر از اون فیوژنه و جلوگیری نمیکنه از حرکت. به همین لحاظ اگه احیانا البته این متد جدیده، هنوز همه جا چیز نشده، دسترسی داشتین دکترتون اونو میتونست اونو انجام بدین، بهتر از فیوژنه. برای تشخیص این بیماری معمولا اشاره کردم همون پوزیشن یا این فرم بدن رو که ببینید مشخص میشه این اسپاینال استنوزیس داره و یا با یه سری تست‌های دیگه ارتوپدیک که متوجه میشیم و همچنین هیستوری مریض و در نهایت MRI یا اکس ری مشخص میکنه که بله یه نفر تنگی کانال نخاع داره یا نه. حالا اگه مشکل خیلی شدید باشه که در 5% شاید 10% مردم این اپروچ انجام بشه که جراحی میکنن و جراحی هم به خاطر اینکه معمولا سن این افراد بالاست توصیه نمیشه. چرا؟ چون در سنین بالا تا جایی که ممکنه باعثی از جراحی ها پرهیز کرد به خاطر مسائل و ساید افکت های مربوط به جراحی. معمولا کسی که دچار این بیماری شده تا بیاد به پیش فیزیوتراپیستا برسه، اکثرشون یه 5-6 ماهی حداقل یا 2-3 ماهی درد کشیدن و وقتی میان دیگه با یک پاسچر اینجوری و پر درد و خشکی و
عدم حرکت در ناحیه ستون فقرات و دهها مشکل دیگه و از همه مهمتر ضعیف شدن پاها. چرا؟ چون حرکت نداشتن و تمرین نکردن و فعالیت‌های روزانه‌شون رو انجام ندادن. به همین خاطر با کلی از سیمتوم و نشانه میان پیش ما که ما چه کار میکنیم در اون 3-4 هفته اول یک سری تکنیک‌های دستی خیلی ملایم استفاده میکنیم که این تنشن و خشکی مایچه ها را بیرون بیاریم و حرکت‌های خیلی نرم و خیلی سبک و خیلی ساده را به عنوان تمرین‌های خونه به این بیماران میدیم که اینا هر روز انجام میدن و اونم خیلی حرکت‌های ساده که نه تنها درد رو زیاد نمیکنه بلکه با راهنمایی درست به بیمار میتونی یاد بدی که برفرض رو کمر خوابیدی پاتو میاری به بغل و چپ و راست تا جای این زانوها رو خم میکنی که دردت اجازه بده. اگه سمت راست رفتی و دردی نداشتین دوباره تکرار میکنید و بر مبنای اندازه درد این حرکت های ساده را انجام میدین تا یکم اون موبیلیتی و یا حرکت به اون بخش و ناحیه کمر شما برگرده. در کنار اون یه سری تکنیک های دستی استفاده میکنیم مثل یه سری ماساژ های خیلی تکنیکی و از همه مهمتر کار کردن در به طور خاص روی این فاسد جوینت ها و این موره ها بدون اینکه درد بیمار رو زیاد بکنیم. بنده از 2-3 هفته پیش که این فرم برنامه ها رو تغییر دادم و یه سری تمرین ها رو خودم اینجا نشون میدم و در مورد ستون فقرات مخصوصا و دیسک هم حرف زده میشه که 2 سوال بوده در جاهای مختلف که گفتن آیا این برای دیسک خطر داره یا نه. اینو من به طور کلی برای شما عزیزان بگم که اولا تمرین و تکنیکی که خطری داشته باشه اینجا به هیچ وجه برای شما توصیه نمی کنم و از اون ور اگه یک کلیپ 1 دقیقه‌ای در یک فیلمی یا برنامه از من یه جایی دیدین اونو دلیل بر همه داستان نذارین یا نتیجه گیری نکنید از اون 1 دقیقه کلیپ. برفرض یک جایی نحوه انجام دادن تکنیک مکنزی رو نشون میدم، خب این اگه همه اون برنامه رو که معمولا نیم ساعت نگاه کنیم متوجه میشید که این برای چه اشخاصی خوب هست یا برای چه اشخاصی خوب نیست. به همین لحاظ بازم تقاضا میکنم از بینندگان جدیدی که به ما میپیوندن اگه مشکلی دارید حتما به این برنامه ها رجوع بکنید و مطمئنا جواب خیلی از سوالاتون رو پیدا میکنید. این تمرین‌های ساده رو خیلی از بینندگان بی اهمیت میدونن در صورتی که 80-90% پیشرفت همه بیماری ها مخصوصا بیماری ماسکولواسکلتال و پست اپریشن برمیگرده به همین تمرین‌های ساده که ما توصیه میکنیم. چرا؟ چون خود بیمار نه تنها اون تمرین ساده رو انجام نمیده بلکه معمولا اطرافیان و اقوامم نمیذارن از جاش تکون بخوره، میگه گناه داری بیا من دستو بگیرم این کارو نکن بذار من کمکت کنم و اینا همه باعث میشه که اوضاع اون بیمار وخیم‌تر بشه. وقتی که 3-4 هفته این تکنیک‌های دستی و این تمرین‌ها رو انجام داد بیمار متوجه میشه که موومنت و حرکت به اون ناحیه برگشته. در کنارش همکاران فیزیوتراپیست از مدالیتی هایی که در کارشون استفاده میکنن میتونن اپلای بکنن و برای کم کردن درد و غیره. خب این 2-3 هفته اوله از همه مهمتر روحیه دادن به بیمار، آماده کردن اون برای این پروسه ریهابیلیتیشن در واقع که بیماری که برفرض وقتی از جاش بلند میشه باز یا نفر دستشو بگیره یا دستشو بذاره به یک جای پاشه، اینو ما میخوایم بریم تمرین بهش بدیم، تمرین‌های سنگین‌تر در فاز دوم و سوم. پس به همین خاطر این باعث آماده بشه و خود آماده کردن بیمار یکی از سخت‌ترین کارهاییه که یا خیلی از متخصصین پزشکی متاسفانه به اندازه کافی وقت نمیذارن یا متد تکنیک‌های وربالی بلد نیستن که چجوری بیمار رو آماده بکنن و یا متاسفانه بعضیشون هم اهمیت نمیدن که امیدوارم همکاران متخصص در این کار بهتر از قبل عمل کنن و بیمار رو به اندازه کافی آماده بکنن. خب همونجوری که گفتم این بیماری وقتی به جلو خم میشیم دردش کمتر میشه و بیمار خودش بدون اینکه متوجه بشه بعد 2-3 هفته یا 2-3 ماه این فرمو و این پاسچر رو میگیره و به همین لحاظ در این بیماری برعکس یه سری بیماریه که هفته قبل میگفتیم خم کردن به عقب درد شدید داره.
چون فشار میاره به این ستون فقرات و اون کانال وقتی این کامپرس میکنی به عقب خم میشی تنگتر میشه و درد بیمار بیشتر میشه، فشار به اون دیسکی که آسیب دیده وارد میشه. پس به همین خاطر ما در مرحله فیزیوتراپی برای بیماران میایم رو تمرینایی تمرکز میکنیم که همون فرم بدن بیمار رو در واقع در حالت فلکشن، خم شدن بیشتر استفاده میکنیم. یه سری از این تمرین ها که برای سایر کمردرد هم خیلی وقتا مفیدن، به عنوان مثال رو کمر خوابیدین، زانوهاتون خمه، یه زانو تو میگیری قشنگ با 2 تا دست اینجوری میاری به طرف سینه‌ات و میکشین، نگه میدارین حدود 20 ثانیه و 4-5 دفعه تکرار میکنید. از اون ور 2 تا زانو رو با هم دیگه بیارید به طرف کمر بکشید، نگه دارید. در کنارش از یه سری تمرین های خیلی خوب برای کش آوردن این مایچه های پشت پاتون استفاده بکنید. همونجور که اشاره کردم خیلی مسائل در طی اون چند ماهی که بیمار با این ناراحتی دست با پنجه نرم کرده به وجود میاد. فقط مشکل تنگی کانال نخاع نیست، وقتی بیمار میرسه پیش ما دیگه مایچه پاش کوتاه شدن، مایچه باسنش درد میکنن، مایچه کور و ثبات کمر ضعیف شدن. پس همزمان همه اینا با هم دیگه بایستی مدیریت بشه و در نهایت میرسیم به یه سری تمرین های تقویتی. به عنوان مثال روی این توپ های بزرگ ورزشی هست تو باشگاه ها، میتونید بشینید و خیلی راحت کور استابیلیتی و ثبات کمر رو ببریم بالا، یا روی صندلی برفرض نشستین، قشنگ 2 تا دست رو بذارین پشت گردنتون و خمشین برین قشنگ وسط زانوهاتون، دستاتون هم ببرین پایین، خوب کش بیارید. یا تمرین دیگه ای که خیلی مفیده، رو همون زانو یه پاتون رو بندازین رو پای دیگه، حالتی که پا رو میندازید رو پای دیگه بشینید و اون موقع بریم به جلو. تمام مواقعی که شما اونجوری به جلو خم میشین در واقع این حرکت رو انجام میدین، ببینید و باعث دیکامپرس کردن کم کردن فشار رو اون ناحیه میشین و باعث پایین بردن دردتون میشه. در حالت ایستاده میتونید خیلی تمرینای دیگه نشون بدین. برفرض دستتون رو بگیرید به یه میزی، به یک جایی قشنگ به جلو خم بشین، کش بیارین کمرتون رو. و از همه مهمتر در مرحله بعدی به تقویت مایچه‌های ثبات دهنده کمر میرسیم که اینا رو هم در برنامه‌های مختلف نشون دادم. منتها کسی که این بیماری رو داره بایستی گام به گام اومده باشه، به اون مرحله رسیده باشه و اون موقع اون تمرین ثبات انجام بدیم. بنده یه بیماری داشتم که الانم فکر کنم لندن تشریف داشته باشن، اسمشون رو نمیارم. یه سال پیش حدوداً اومدم با تنگی کانال نخاع شدید که 4-5 سالم درمان مختلف کرده بودن، تأثیری نداشته بود. ایشون اومدن هیچ کاری نمیتونست بکنه، بنده با همین مسیر رفتم جلو با همکاران و این بیمار الان که 5 سال ناراحتی میکشید، هنوزم هر از گاهی در تماسم با ایشون، الان هفته 5-6 دفعه بلا استثنا میره تو باشگاه، خودش ورزش میکنه و خوشبختانه مثل 10-15-20 سال جوانتر به نظر میرسه و قوی. میگم واقعا 1 ساعت ورزش ما به این دادیم، تمرینای خاص که به این مرحله رسید. پس ببینید تنگی کانال نخاع بیماری نیست که شما رو از پای در بیاره، منتها همت شماست که شما رو از پای در میاره یا نه. درباره همه بیماری‌ها اگه شما همت نکنید شما را زمین گیری میکنه. اگه همت بکنید حالا راهشو پیدا میکنید، یا فیزیوتراپی یا جراحی، هر مسیری رو که انتخاب میکنید برمیگرده به همت خود شما. نمیشه فقط از اون 5 تا تمرینی که برفرض اینجا دیدین یکشو انجام بدین، بعدش هم 4 دفعه انجام بدین، 2 ماه دیگه انجام ندین. تمرین رو وقتی شروع کردین بایستی در طی یک مرحله 2-3 ماهه از 0 شروع بشه تا به ماکسیمم لودینگ یا فشار بالا برسه. به همین خاطر خیلی حائز اهمیتی که اگه این بیماری دارین برین پیش یک همکار فیزیوتراپیستی که با تمرین و تکنیک‌های دستی برای شما کار بکنه و بدون شک نتیجه خیلی خوبی خواهید گرفت. خب در اینجا به پایان برنامه میرسیم. امیدوارم که این برنامه هم مثمر ثمر واقع شده باشه. از همین الان قول میدم در برنامه بعدی به تعدادی از سوالات شما عزیزان جواب بدم. امیدوارم که نوروز باستانی را با
شادی و خوشحالی همراه عزیزانتون جشن بگیرید و این ایام به کامتون باشه. تا برنامه بعد و هفته بعد، خدا نگهدار.